وقتی به صحنه‌های خطرناک فیلم‌ها نگاه می‌کنیم کمتر پیش میاد که به این فکر کنیم که این سکانس‌ها چطور فیلم برداری میشن. سکانس‌هایی که بازیگرا و بدلکارا جونشون رو کف دستشون گرفتن و جایی هم برای اشتباه نداشتن. من حسنم و توی این ویدیو میخوام 10 مورد از خطرناکترین و سخت‌ترین بدلکاری‌های تمام دوران سینما رو توی این ویدیو بهتون معرفی کنم. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش اومدید به کانال خودتون مدیاورس. اسم کانال از اول مهر ماه میشه مووی پلاس. لطفا ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید تا خدایی نکرده کانال رو گمش نکنید. اگه ویدیو رو لایک کردید بدون معطلی بریم سراغ ادامه ویدیومون. شماره 10 اسکایفال. سال 2012 بود که فیلم اسکایفال از سری مجموعه فیلم‌های جیمز باند منتشر شد. اونقدر سکانسی که بدلکاری این فیلم زیاد بود که 128 بدلکار از حرفه‌ای ترین بدلکارهای دنیا برای این فیلم استخدام شدند. نکته جالب حضور گروه بدلکاری 13 ایران بود. زندگیات ارشا اقدسی و تیمش عضو گروه بدلکاری فیلم اسکایفال بودند و توی سکانس مورد بحث ما هم حضور داشتن. توی سکانس مورد نظر ما از 20 موتور هوندای CRF 250R استفاده شد، جایی که بدلکارا با این موتورها باید روی پشت بوم بازار استانبول روی یک کاشی خیلی باریک حرکت می‌کردن، اون هم بدون هیچ گونه وسایل ایمنی. رابی مدیسون بدلکار دنیل کریگ توی این فیلم گفته بود که هر بار که پامو رو گاز می‌ذاشتم فکر می‌کردم که این روز آخر زندگیمه. البته این سکانس بدون حادثه هم نبود و یک تصادف داشت، اونم چه تصادفی. یکی از بدلکارایی که اسمش هم فاش نشده زد و یک ویترین 330 ساله رو از بین برد. اما در نهایت این سکانس فیلمبرداری شد و تبدیل شد به یکی از نمادهای بدلکاری در تاریخ سینما. شماره 9 مأموریت غیر ممکن پروتکل شبح. 99% ما این سکانس رو به یاد داریم، جایی که سال 2011 یعنی 24 سال پیش تام کروز از ارتفاع 828 متری از برج خلیفه دبی آویزون شد. یک سکانس بسیار نفسگیر. برای فیلمبرداری این سکانس کشور امارات متحده عربی همون دبی خودمون مجوز ویژه به سازنده ها داد تا تجهیزات محافظتی خودشون رو نصب بکنن. بعد از 6 ماه تمرین بالاخره روز فیلمبرداری فرا رسید. ارتفاع اونقدر بالا بود که نیروی جاذبه و باد باعث شکسته شدن یکی از تجهیزات شد و تیم سازنده به این نتیجه رسید که تام کروز نباید توی این صحنه بازی بکنه. اما تام کروز اصرار داشت که مردم توی سینما باید اون رو به جای بدلکارش توی این سکانس ببینن. در نهایت این سکانس فیلم برداری شد. کوچکترین اشتباه محاسباتی باعث مرگ 100% تام کروز میشد. ولی خب اونها با موفقیت این سکانس رو فیلم برداری کردند و این لحظه تبدیل شد به یکی از نمادهای بدلکاری در تاریخ سینما و بدلکاری سینما رو وارد یک استاندارد جدیدی کرد. شماره 8 فیلم شهرک B13. شهرک B13 میشه گفت تنها فیلم این لیست یا حتی تنها فیلم تاریخ سینماست بچه‌ها که تمام سکانس‌های بدلکاریش جز خطرناکترین بدلکاری‌ها در تمام دورانه. پارکور واقعی بدون هیچ محافظتی. بازیگرای این فیلم بدون هیچ گونه وسایل ایمنی از در و دیوار ساختمون و ارتفاع بلند بالا میرفتن. 90% سکانس‌های این فیلم بچه‌ها طوری فیلمبرداری شده بود که فقط یک بار امکان داشت تا این صحنه رو بگیرن و جا برای اشتباه نبود. اگه یک اشتباهی رخ میداد کار تموم بود و اون شخص مورد نظر هم قطعا یا میمرد یا بلایی به سرش میومد که تا مدت ها نمیتونست توی این فیلم حضور داشته باشه. این فیلم باعث شد تا رشته پارکور جهانی بشه. آقای دیوید بیل بازیگر این فیلم در واقع بنیانگذار رشته پارکور در دنیاست. 18 سال تمرین حرفه‌ای اون باعث خلق همچین فیلمی شد که تا به الان هم مثلش توی سینما ساخته نشده. شماره 7 مأموریت غیر ممکن ددرکنی. جدا از اینکه تمام این فیلم پر از سکانس‌های بدلکاری بچه‌ها، اما پریدن از صخره اون هم با موتور توی همچین ارتفاعی یک چیز دیگه است. این سکانس که توی کشور نروژ فیلمبرداری شد مدت زیادی وقت گروه فیلمبرداری رو گرفت. سکانس کوتاهی بود اما براش وقت بسیار زیادی صرف شد. اونها سکوی پرتاب اختصاصی ساختن و کار بسیار خطرناک بود.
کوچکترین اشتباه محاسباتی باعث مردن 100% تام کروز میشد. همونطور که گفتم برای این فیلم یک سکوی پرتاب اختصاصی ساختن و تام کروز بیش از 500 بار با چتر از این سکو پرید، یعنی از بین رفتن چند صد دستگاه موتور. همه چی واقعی بود، نه ترفندی، نه پرده سبزی، نه وسایل حفاظتی، فقط یک چتر بود که باید به موقع باز میشد. اگه این چتر باز نمیشد یا حتی به موتور گیر میکرد، یک اتفاق کوچیک در بین این سکانس اتفاق میافتاد، مرگ تام کروز 100% بود. از اونجایی که هلیکوپتر نمیتونست نزدیک این سکانس پرواز بکنه، این سکانس رو با پهپادها گرفتن و در نهایت فیلمبرداری این سکانس تبدیل شد به یکی از خفن‌ترین سکانس‌های بدلکاری تاریخ سینما. شماره 6 فیلم پلیس استوری. جکی چان محبوب جز معدود بازیگرهای تاریخ سینماست که تمام بدلکاری‌های خودش رو خودش انجام میده و در واقع بدلکاری نداره. اون بارها و بارها به خاطر همین کارهاش تا لبه مرگ هم رفت، اما باز هم ادامه داد. اما خطرناکترین بدلکاری عمر جکی چان برمیگرده به سکانسی که اون باید از یک میله پر از کاپرک برقی و لامپ از بالا به پایین سر میخورد. خطر مرگ جکی چان بر اثر برق گرفتگی و خشک شدن به کنار، وقتی بعد 2 بار صحنه فیلم برداری شد، بدن جکی چان پر بود از شیشه های لامپ ها، دستاش سوخته بودن و 4 تا استخونش هم شکسته شده بود، اما اون بلند شده بود تا یک بار دیگه این کار رو انجام بده که عوامل فیلمبرداری مانع اون شدن. این سکانس بعدها الهام بخش کلی از سکانس‌های بدلکاری در تمام دنیا شد. از خطرناک بودن این سکانس باید بهتون بگم که جکی چان میگه اگه برگرده به اون زمان این کار رو دیگه انجام نمیده. شماره 5 میشن ایمپاسیبل روگ نیشن و باز هم تام کروز، ولی این بار خطرناکترین بدلکاری عمر اون. جایی که اون به یک هواپیمای نظامی ایرباس A400 ام اطلس وصل شد تا خطرناکترین لحظه زندگیش رو رقم بزنه. اونقدر این سکانس خطرناک بود بچه‌ها که شرکت ایرباس مجوز فیلمبرداری رو به سازنده ها نمیداد، چون اونها میگفتن که اگه تام کروز سر سکانس فیلمبرداری بمیره تعویق بسیار بدی برای اونا میشه. حتی شرکت های بیمه هم حاضر به بیمه کردن تام کروز نبودن، اما خود تام کروز با تعهداتی که به این دو شرکت داد باعث شد که این سکانس فیلمبرداری بشه و در نهایت خطرناکترین لحظه زندگیش رو رقم بزنه. برای همینه که به تام کروز میگن پادشاه ژانر اکشن. شماره 4 فیلم بن هور محصول سال 1959. 67 سال پیش بدون جلوه های ویژه و یکی از بزرگترین سکانس های تمام دوران سینما، یعنی مسابقه کالسکه ها توی این فیلم. جو کانوت بدلکار اصلی فیلم بن هور توی صحنه تصادف کالسکه از کالسکه پرت میشه. اونقدر بچه‌ها این سکانس وحشتناک بود که تمام عوامل مطمئن بودن که اون جا به جا مرده، اما چند ثانیه بعد به طرز معجزه‌آسای جو کانوت بلند شد و کارگردان همین سکانس رو توی فیلم استفاده کرد. این سکانس معروف رو با 40,000 تن شن ساختن، از پای 1 سال تموم آموزش دیدن و 3 ماه هم طول کشید تا این سکانس رو فیلمبرداری بکنن. در نهایت 100 تا اسب توی این سکانس آسیب دیدند و هزینه فیلمبرداری همین صحنه بچه‌ها 67 سال پیش 4 میلیون دلار شد. اما همین سکانس معروف باعث شد تا فیلم بن هور از 11 جایزه اسکارش 4 جایزه‌ش رو فقط به خاطر این سکانس برنده بشه. شماره 3 فیلم استیج کوچ 1939. 87 سال پیش آقای یاکیما کانوت سکانسی رو خلق کرد که همه فکر می‌کردن یک ترفند سینماییه. اون هم زمانی که اصلا بدلکاری به شکل امروزی توی سینما وجود نداشت. یاکیما کانوت در واقع میشه پدر جو کانوت، یعنی همون بدلکار شماره قبلیمون که توی فیلم بن هور بود. پدر و پسر هر دو بدلکار بودن و جز بهترین بدلکارهای تاریخ سینما به حساب میان. اما سکانس مورد بحث ما یک لحظه بسیار کوتاه بچه‌ها، جایی که آقای یاکیما کانوت توی سرعت 40 کیلومتر بر ساعت اسب‌ها و کالسکه
زیر پای اسب‌ها و کالسکه کشیده میشه. احتمال مرگ یاکیما کانو برای این سکانس 99% بود بچه‌ها. له شدن زیر پای اسب‌ها و ضربه به سر، جایی که یاکیما کانو بزرگترین قمار زندگیش رو انجام داد. نکته جالب اینجاست که بدونید اسب‌های این سکانس 15 ماه کامل برای همین صحنه کوچیک آموزش دیدن و در نهایت سکانسی خلق شد که اونقدر همه رو شگفت زده کرد که به یاکیما کانو برای همین سکانس کوچیک اسکار افتخاری دادن. شماره 2 فیلم شرلوک جی آر. باستر کیتون اسطوره بازیگری و بدلکاری در تاریخ سینما بازیگر این فیلم بود. اون سوار یک موتور شد، اما نه مثل همه. در واقع باستر کیتون سوار فرمون یک موتور در حال حرکت شد. هیچ ایمیلی بچه‌ها وجود نداشت، هیچ حقه سینمایی هم در کار نبود، فقط محاسبات بود. 102 سال پیش سکانسی رو خلق کردن که حتی امروزه هم اگه ببینیدش همه شما رو انگوش به دهن میذاره. جایی که باستر کیتون از ترافیک، از رودخونه، از یک پل ناتمام و از قطار هم رد شد. اگه به سکانس پل ناتمام نگاه بکنید بچه‌ها، اگه یک ثانیه 2 تا کامیون 1 ثانیه دیرتر سر جاشون قرار می گرفتن، سقوط و مرگ باستر کیتون حتمی بود. در واقع باستر کیتون بیشتر از اینکه به محاسبات اعتقاد داشته باشه به خدا و معجزه اعتقاد داشت و در نهایت معجزه هم اتفاق افتاد و باستر کیتون موفق به خلق یکی از بهترین سکانس های تاریخ بدلکاری شد. شماره 1 فیلم استیمبوت بیل جونیور و باز هم باستر کیتون، مرد صورت سنگی سینما. 98 سال پیش بچه‌ها باستر کیتون سکانسی رو فیلمبرداری کرد که تا به همین لحظه از تمام لحظه های تاریخ سینما خطرناکتر بوده. جایی که یک دیوار 2 تنی روی باستر کیتون سقوط میکرد و اون باید در یک قسمت مشخص در قسمت پنجره باز این دیوار قرار میگرفت تا زنده بمونه. یک اشتباه کوچک محاسباتی مساوی بود با مرگ و له شدن باستر کیتون جلوی عوامل. فقط 1 اینچ خطا کافی بود تا اون له بشه. جایی که چندین سیم دیوار رو به سمت باستر کیتون میگرفتن و اون باید در نقطه‌ای که از قبل مشخص کرده بودن قرار میگرفت. از هر طرف 2 اینچ فاصله بین دیوار و باستر کیتون قرار داشت و کوچکترین اشتباه محاسباتی مرگ حتمی اون رو در بر داشت. نکته جالب اینه که بچه‌ها این سکانس رو فقط 1 بار میتونستن فیلم برداری بکنن، چون عوامل و سازنده‌های این فیلم بودجه کافی رو برای این نداشتن که یک دیواری رو دوباره بسازن و دوباره اون رو روی سر باستر کیتون بندازن. برای این سکانس هیچ جای اشتباهی وجود نداشت. اما نکته عجیب و جالبتر این بود که باستر کیتون سالها بعد فاش کرد که در زمان فیلم برداری این سکانس درگیر افسردگی شدید بود و مرگ براش معنی نداشت و به خاطر همین بود که باعث شد تا همچین ریسکی بکنه. با گذشت حدود 100 سال از این فیلم هنوز کارهای باستر کیتون، مخصوصا این 2 مورد آخر بچه‌ها، خطرناکترین سکانس ها در تاریخ سینما محسوب میشه. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید عزیزان. اگه تا به الان ویدیوی پیشبینی سیمپسون ها و ویدیوی نقد و بررسی فیلم وپن رو ندیدید، حتما توی کانال این 2 ویدیو رو تماشا کنید. فراموش نکنید که از اول مهر ماه اسم کانال میشه مووی پلاس. لطفا ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید تا خدایی نکرده کانال رو گم نکنید. توی این روزها خیلی مراقب خودتون باشید عزیزان و تا درودی دوباره. خدا یار و نگهدارتون.